الهی قلباً سپاسگزار هستیم از هر نفسی که برای ما عطا می‌فرمایی. به نام خداوند یکتا. خسته نباشین، مانده نباشین، جور باشین، آرام باشین. در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین فقط به داشته های زندگیتان شکر بکشین و شکرگزاری بکنین از الله متعال. آنچه را که برای شما در نظر میگیره، آنچه که رضای الله است، به همو شکر بکشین و همو میشه. خوشحال هستم که در یک گزارش ویژه و جدید یا کاغذ پیچ بگویم بازم در خدمت شما هستم. مرا آرام نمیگیره که در یک هفته یا 2 هفته بعد یک سر به شهر کهنه کابل نزنم، یعنی به ناحیه اول شهر کابل، کابل قدیم. گپ های خیلی زیاد است، اما اگر باز کلش در اول برنامه بگویم شاید که کمک حوصله‌گیر شود، اما ما گپای ما خلاصه می سازم. اول خود شما امی محبت این نازنینا را ببینین. اینمی کلش یک محبت است که اینا میان در پالی ما استاد میشن پیش کامرا و مایک. خدا اینا را کم نکنه. انشالله باز کتشان قسم خواد کردیم. با کوچه ازبکا آمدیم، در پهلوی گزارش های دیگه که از چندین بخش شهر کهنه کابل بر شما داشتیم. کسایی که بلد هستین خو خیر، کسایی که بلد نیستین شما را امروز کت خود در همی کوچه ازبکای کابل قدیم با خود چکر میدم. اما ببینیم که در این گزارش چی چیزایی را برای شما آماده کردیم. ایش شما آله ببینید. شهر کهنه را حال ناماندن سرش. این اصل به نام شهر قدیم یاد میشه. امی گذر ازبکا که میگن، چرا گذر ازبکا میگن؟ بودیم شنیدیم از مولوی صاحبای خود که مسجد همون مردم ها اعمار کردن و آباد کردن. لبت را میمسم خواهی نخواهی تا نفس دارم که من تریاکی عشقم به شیرینی عوض دارم. نامت عفیف. یک چک چک بکنی برش کلتا. قبل از اینکه دیگه را بگویی اول از خود بگو. نه خود شروع کردیم برای از خود شروع. اینی خانه؟ امی خانه ما بود. وقتی دستم فهم بگو اینجا خانه زمین است. خب دیدین که در این گزارش چی چیزها داریم برای شما. السلام علیکم. الله و برکاته. ساعت شما. حفظ جان قن. بسیار زیاد خوش آمدین قربانتان. در این منطقه ما. یک جان تشکر. ما ارواده برنامه شما را بیننده هستیم. شما بسیار صفا آوردین، شما بسیار خوش آمدین. با عزت باشید. در این منطقه شهر قدیم ما. شهر کهنه را حال ناماندن سرش. این اصل به نام شهر قدیم یاد میشه. کهنه پسانا شده. پسانا مردمایی که در نو آمدن ایره به نام شهر کهنه. این اصلا شهر کهنه نیست، شهر قدیم است. که یک وقت بوده که خیرخانه و کارتینه و اینجا وجود نداشته، اما مردم اصیل کابل اینمی منطقه بودن. بشک دقیقاً خیلی دوست داشته نیست. مرا بسیار مزه میده
باور بکنین اگه خشتش نصفش افتیده نصفش مانده امی که میبینی عموم یک مزه میته. بله و بسیار مردمای نخبه بسیار روشنفکرا، بسیار آدمای عالم در این منطقه، در این گذرها که گذر درخت شنگ است، گذر در گذرهای مختلف بله شخصیت های بسیار عالم، معتبر بله، عالم بله. از همین شهر کونه کابل در بسیار پست های بلند حکومتی در همون زمانها کار میکرد. بله چون که عالم بودن، فهمیده بودن، او در دولت‌های بود که کار بر اهل کار میداد، کار برای اهل کار سپرده میشد. حالا باز در این دورای دیگه خواهد گفتیم گمش کو گپا ایره برشان دعا میکنیم که همه رهبری دنیا که از رهبری زمین که از در دست الله تبارک تعالی است. خیر ببینید ایره الله تبارک تعالی خداوند جل جلاله گفته که شما پشت سه کس نگویید که اولش عالم است، دومش پدر و مادرت است، سومش هم پادشاه است. این سه تا الله تبارک تعالی برای ما شما تعیین میکنه که دایی گفته الله تبارک تعالی ما هیچ چیز نداره. اینال ما دعا میکنیم خداوند انعمت خداوند دولت ما را امارات اسلامی را موفق بسازه، پیروز بسازه. ما از کارهایشان راضی هستیم. ما در هر دفتر که میریم سابق میرفتیم بیادر بسیار مردمایی بودن که خودت میفهمیده گپی زیاد. بیایم که یک رقم گپای ما بوی سیاسی نته نه از این گپا بگذریم. بس اینال یک چیزه، اینال الحمدلله شکر همه تو مردمای عالم در شعبه ها در جایی که میری کار تجارت میشه. خب ما مردم هستیم، عالی هستیم، خودمون معاون صاحب وکیل صاحب گذر هستم دیگه. بیادر همی درد مردم خدا برات میگم، این خیال کو که درد مردم است. ما قبول دارم هر نظام گپای خدا داره. اینال ما دعایش میکنیم که خداوند جل جلاله این را موفق بسازه. اینمیجه که شما میبینین پارک صوفی صاحب اشقری را یک وقت اینجا که می آمدین بسیار با حالت خراب بود. حافظ جان حالا بهتر شده شکر. و در این راه تو رفته نمیتونستی، حتما این چیزکایت از پیشت میگرفتن. حالا لله الحمد، 1000 بار شکر دمی 2.5 سال هیچ تو مشکلات نداریم. شب آرام در خانه خود خو میکنیم. از این حالتا بیخی دیگه شکر بخیر باشی. از کجا آمدی؟ ما امیال از بازار آمدم دیگه، وکیل صاحب دیدم میرم طرف خانه میرم. اگه چاشت همراه ما بریم با عزت باشی. در اون میمان نوازی ها اصلا مشک ندارم از شما مردم. این گپل است که همی سر خوردیم که گزارش ها را میبینن، گزارش های ما را میبینین بدلتان است. بیخی ما از گزارش هایتان راضی هستیم. اجتماعی، فرهنگی، مردم یک چیز را میآموزه ازش و جای را شما به تصویر میوردارین که در یاد مخاطرهای گذشته ها مندازه ما را. بریم خیلی دیگه تو میده طرف خانه میری؟ میرم طرف میریم طرف کوچه ازبکا دیگه که شروعش از اینجاست. بیایم که بریم بخیر. اینال خداوند قسمت کرد امرایتان سر خوردم دیدمتان دیگه. خداوند جل جلاله کامیابتان بداره، خودتان همکارایتان که شما کارهای نیک کارهای شایسته و صدای ما مردم بیادر از طریق از این کمرهتان و جهانی ها برسانین که مردم شهر کابل بسیار یک وضعیت خراب دارن، بسیار یک وضعیت دارن که به خودت معلوم است دیگه. حال احوال خودت میبینی دیگه. خیر باشه. قصه ما بر امروز همه قدر درد دل اردی ما زیاد است. خیر باشه. برو که خانه زرت نوخت نشه. امر خدمت برای ما نیست. باشم کتیتان تا برنامه تان والله نه. خداحافظ. سلام علیکم. السلام علیکم. همون تو پیش آمدیم اینی قربانی هاشم یا بسیار محبت میکنن. یک مقدار گپا داشتم در این قسمت، فقط باز شما تصویرهای اینجا رو ببینید که بیشتر خانه را که من میبینم آل پخته شده، یگان خانه از سابق مانده و بس. بیاییم که بریم. چه خوب یک جایی که بسیار مقبول و یک فضاگه که حال خود اگر این وقت سال این برگام رنگش تغییر میکنه بسیار خوشایند است. اونجا نوشته است مسجد شریف جامع گذر ازبکا. 2.5 تا 11 شب اینم چند شب بعد نوبتش از بخیر. چند شب بعد؟ یک 4-5 شب بعد بخیر. عزت باشه. خب اجازه است
تنها باشی لالا خیره جانا که جور است خیره فامیلا خوب تاتون است؟ خوب فامیل هم اگه جور هستن خیرتیست انشالله خیرتیست بخیر انشالله هستین؟ جانتان جور هست قربان جان شکر که جور هستی دیگه بده پای به وضو تسبیحه که تام داده است. والا دیگه چطور کنیم خب آدم که ریش صفحه شد دیگه مجبور این تسبیح در پیش دروازه مسجد الله خدا یاد کنه دیگه حالا چرا در جوانی نمیکنه در جوانی هم خوب میکردیم خب باز که ریش صفحه شد باز بیخی دیگه زیادتر میشه که کسی که دیگه هم کدام مصرفیت نداری جای وظیفه نداری کار نداری مجبور دم دان مسجد اینجا که دوستا و اندیوالا و همسن سال خود میشینیم یگان صحبت و گپ ها میزنیم شک یعنی خوب است که این مسجد است یکی خود نماز میریم میخوانیم بله، دوم بله. دیگه یک بهانه میشه که دوستا و رفیقا اینا هم جمع میشن نه بله صد گپ دیگه است در مسجد در رفت مسجد که باشم ادر گپ دنیا با خبر میباشه آگاه میباشه مولوی صاحبام که میگه بر نماز مین خود تنها مسئله نماز نماز نیست بله ادر مشکلات منطقه قریه از یا آگاه میباشه آدم که در منطقه خانه کی کدام مشکل است کی چی گپ داره در خانه آدم آگاه میباشه باز با خبری که میتونه حالا یک معرفی شه نام بصیر احمد است باشنده می کوچه ازبکا هستم اینجا بدر به حساب تولدم شدیم همینجا کلان شدیم ریش سفید شدیم این دی بغل خانه ماست این مسجد ماست که همیشه با این وقت نماز در مسجد همراه دوستا و اندیوالای خود میخوانیم همینجا میباشیم کدام مصرفیت دیگه نداریم بعد از وقت اینجا قرار دادیم دروازه مسجد شیشتیم است بود همینجا بله از این منطقه کوچه ازبک کوچه ازبکا بله ببینیم حالا با اونجا پیشتر خواندم مسجد شریف جامع گذر ازبکا بله. لوحش خاله شده بود سابقه شاید چیز دیگه بود همین رقم نه بود. از مسابقهش که نه خودم 62 سال عمر میشه در میز زندگی میکنم امی لوه گذر ازبکا که هست با نام گذر ازبکا هست حالا بیاییم که ایره بفهمیم اول که امی گذر ازبکا که میگن چرا گذر ازبکا میگن حفیظان قند این مسجد که به نام گذر ازبکا میگن مسجد ازبکا میگن این بسیار یک تاریخچه سابقه داره در دورانی که سمرقند و بخارا و این منطقه را که روس‌ها اشغال کردن مردم های دو مسلمان ها بودن و مهاجر شدن آمدن به افغانستان با افغانستان آمد یک تعدادش در این منطقه زندگی میکنن که یک مولوی صاحب طاهر بود خداوند غریق رحمت کنه او فوت کرد امی مسجد باز باباهای از وا جور کردن باز وا که جور کردن این مسجد به نام مسجد ازبکا نام مانده نشه این از این مسجد از سابقش از 200 سال بالاست صحیح در اینجا تنها ازبکا در اینجا همون تغییر گفتی که چند سال پیش آمده بودن بله. تنها در این قسمت کابل بود یا جای دیگه نه در قسمت تیمورشاهی هم اولب تیمورشاهی که هست اونجا هم یک همین مردم ها بودن همونجا هم یک مسجد ازبکا جور کردن به نام مسجد ازبکا همین مردم هایی که آمده بودن فقط هر جایی که مسکن گزین شدن مسجد آباد کردن به نام مسجد ازبکا سرش نام موندن یعنی کل گپ پیش خودت است والا خود که ما هم از دان بابا و اجداد خود که همیشه بودیم و شنیدیم از مولوی صاحبای خود که این مسجد همون مردم ها اعمار کردن و آباد کردن بسیار مسجد قدیمی هم هست من تا جایی که خبر دارم فکر کنم در کابل سومین مسجد همین مسجد است یعنی از ای که سابقش زیاد است بله یکی مسجد پل خشتی است یکی مسجد دیدگاه است و سومین مسجد همین مسجد ازبکا است که شنیدگی دیگه شنیدگی از دان هم ریش سفیدا و بزرگای خود ما شنیدیم اما در تاریخ نمیفهم که چی رقم است مولوی صاحب از کجاست هم سابقش مولوی سابقش خدا غریق رحمت کنه پارسال فوت کرد از خود خدا ببخشه. او را خدا غریق رحمت کنه و فوت کرد حال برادرش آمده او دیگه فعلا اینجا کدام مشکلات داره یک دو اولادای معیوب داره که بعد از یگان خوراکا و آشا و باتشان از بازار خودش اکمالات میکنه میاره دیگه کسی وان چاره و پرده الهی حمید الهی حمید نفس جان خیر این هم مسجد گذر ازبکا بله امی یک دانه مسجد داره بله یک دانه مسجد داره تصویرها را حتما در جریان گپای ما دیده باشین بعدا هم باز از اینجا ببینید اینجا خوب یک جایی که چهار طرف بسته اونجا هم یک منزل مرحوم نوشته است بیاخی یک کمکی طرف که اونجا هم ببینیم در امی دروازه را که میبینیم میگم خدا اون صاحبای از این کجا باشه آل از این فامیلا از یا کسی هست نیست مرحوم حاجی ولی یک آدم است که پدرجانی بسیار سابقه در فابریکه عربی ای باشی بود بسیار آدم کلان امی پیسای زایرخانی شانزاپولی و قران و رپا و پنجی و دویش کسته اینمی مردم ها اونجا فابریکه بود این پیسا را چاپ میکردن در ماشینا این دیگه در فابریکه عربی آدم بسیار قدیم اونجا کار میکرد باز باشی بود و اینی آدم به نام ماما حبیب الله میگن که یام در فابریکه عربی همونجا کارگر بود اندیوالان بودن
در کوچان بودن در یک فابریکام کار میکردن در فابریکه عربی کابل در پیشروی شاد شمشیری ولی سه فابریکه عربی امو چک ترمیم سلا که میکنن در پیش از سلاسازیش امی پیسه امی رپا و قران دوی بیاره چاپ میکنن پیسه های دوران زهرخانه. خب شد که ما از دوران قران روپا و دویی نبودیم والا ما بودیم جار جانجال میکنیم. نه والا وقت اگه هم رپا و دوی قران بود افیجان اردانیان بود فریمانیان بود یک 16 پولی شما باور کنید که ما خورد بچه ها بودیم یک چیزی میخریدیم تو باور کنید که ما خوردن نمیتونستیم یک ارزانی بود. یعنی در دورانهای شما دیگه امی شیرینیگک بود امی شیرینیگک بود این چیزا بود چاکلیت حالا چاکلیت بود این پاپرک و این بسکیت و چیزا قدر رواج نبود پاپر خوره کلان آدم تو پاپر میخوره خب امی یک رواج برای کل مردم کمی میخورن نکنه در دورانهای ما و گپا نبود دیگه این شیرینیگک بود و چاکلیت بود و یک کرون ما رو میداد پیسه خرج ما در مکتب یک کرون بود یک رپا شد بود 2 رپا شد تا 5 رپا صحیح همین شیرینی را اشتکا زیاد خورش داره کلانام زیاد خورش داره بله ها چرا نه ها اینا به خاطر پرسان کردم که یگان تا هیچ خوش نداره کلانا باز یگان تا را ببینه بسیار علاقه داره شیرینی بسیار خوب چیز است شیرینی تسکین اعصاب و اعصاب آرام میسازه و آواز کنم شاعرم در میباره گفته لبت را میمسم خواهی نخواهی تا نفس دارم که من تریاکی عشقم به شیرینی عوض دارم شیرینی بهترین چیز است قربان شم حفیظ جان شیرینی بگو که شیرین باشی یگان تا را میگن که بسیار شیرین هستی در دلم مسجد مکسای خوب شد داخل مسجد دیگه فقط تصویر بگیرن تصویر چون اونجا ما لاید نداریم فعلا تصویر داشته باشن بسیار خوش شده ماما بسیر نامک اشتباه نگرفت نه ان شاء الله الرحمن خدا کم تکن اینجا دیگه فقط مسجد بود و اینمی خانه سابقه اینمی خانه است دیگه اینمی خانه است بله خانه حاجی ولی مرحوم حاجی ولی محمد خان تصویرایش باز بعدن ببینین رفتیم دیگه اینم تو میریم کوچه ازبکاق باز دیگه شی طرف میشینه دمی کوچه میره بله طرف کوچه قاضی فیض الله بله فیض الله بله چه خدمت کنم قربان اگر چاشت همراه اندی ولایت باشین خدمتتون کردم میتونیم مفیز جان خان قربان بیادر خوش شده مزیدن تا میگیره تصویر میگیره خیلی گشته بود بیان به خاطر کال مدرسه دخترکا بیاد طفلکا رخصت میشه با امان خدا با امان خدا خدا حافظتان او طرف وای وای کنین او طرف کامرا در هر گزارشی که ما در هر منطقه کابل باشیم با اطفال قندول و نازنین که صحبت نکنیم گپ نزنیم هیچ هم گزارش ما را مزه نمیده به خاطر که نمود هر خانم اینمی قندولکا و کلولگکا و دیگه چی بگویم دیگه سمندولکا این از اونمون طرف که تو قطار شما هم کمی نزدیک استاد جین کمی نزدیک دیگه شما بیاین آفرین نام خدا یا دیگه کلشان نام خدا با استعداد هستن فعال هستن برای ما یک تحفه هم دارن دیگه در این کوچه ازبکا که امروز از یا باید بشنویم یک تا چوچک اینی نام خدا تو خوب گپ میزنه تو باش ما اگه گپ بزنه گتما خوب هستی؟ پیش بیا آفرین نامک چیست؟ نامک عبدالباسط عبدالباسط آهای نام خدا چقدر باجرت هستی باسط خب حالا تو مرا مشناسی؟ خیلی بگو نامم چی است؟ نامت حفیظ یک چک خوب بکنی برش کلتا آی نام خدا حالا تو مرا کدام جای دیدی؟ در کجا دیدی؟ در تلویزیون در تلویزیون دیدی؟ چه وقت میبینی؟ صبح شب چه وقت؟ در خانه ما میبینم در خانه تان مرا میبینی؟ خب در خوابت میایم یا در تلویزیون میبینی؟ نکنین دیگه خندنه آلبانه که ما گپ بزنه خب در کدامش؟ در خواب یا در تلویزیون؟ در خواب اینا سعی که تو باشد خب در خواب میبینی که ما میایم گپ میزنم پدرم تلسای میکنه خب پدر تا میبینه گزارش های مرا خیلی میبینین دیگه آفرین حال تو مکتب میری باشد
صنف چند هستی که مکتب میری؟ سوسه است. صنف 7؟ آه. میگه صنف 7. نام خدا نام خدا. خب حال ما با تو چی بخرم؟ ماما کاکاو. کاکاو؟ آه. کاکاو نامش چی است؟ کاکاو نامش بسکاو. خب نامش نمیفهمی. دیگه چی بخرم؟ ننده پاپر. پاپر. دیگه چی بخرم؟ تف. چپس؟ آه. تپس یا چپس؟ تف. چپس بگو. تف. نه تپس نه چپس. امی تفز است. اینمی چپس است. آفرین نام خدا. تو جور هستی؟ نام خدا بده دسته بده دسته. آفرین آفرین آفرین. نامه که تو چیز؟ تو گپ نمیزنی؟ تو سر ما خار هستی؟ خیره اینجا یک استاد چین اینجا استاد چین. خا شما کلتان خوب هستین با یک صدا؟ بله. نام خدا ما دیگه اگه استاد میشدم شاید دیگه کمر من نمیمان. خب من میگم باش که من به اندازه از یا صحیح بتانم که هم قد از یا شب نام خدا دیگه یا یک روز دیگه جوان میشن، هر کس صاحب زندگی میشه، صاحب آرگاه میشه، صاحب بارگاه میشه. خب کلتان خوب هستین انشالله؟ بله. نام خدا. حالا اینا رو بگو با من چی توفه دارین؟ ترانه. بله. خب نامه که چیز؟ مینه. خب نام خودت؟ رخصت. نام خودت؟ مدینه. نام خودت؟ ایسا. نام خودت؟ سنا. سبا. کلسم. مریم. عبدالشکور. نام خدا. مسلم. محمد. مصطفی. الماس. عبدالله. آفرین. نام خودت؟ نام تو؟ بلند بود. نام خدا. خب این حال ترانه را چند نفر میخوانه؟ سایش بلند کنه. خب نام خدا. آماده هستین؟ بله. بلند بخوانین. 3 2 1. برفا استاد ما بفرما، چی قلم چی خطکش، چی استاد سمرکش، وقت کلا باشد استاد ما وقت کلا بسته شد استاد ما خسته شد، وقت کلا استاد ما گرفت. چک به خودتان. خدا کنه دیگه استاد تا نگریزه. صحیح است؟ آفرین. خوش شده با دیدن کلتان. شما خفه شدی؟ خوش شدیم. آفرین. کلتان طرف کامرا دستایتان بلند کنی، یک بای هم بکنین اون طرف. اون طرف. یک خانه از فامیلای ما سمت 40 ستون بود. یگان وقت خبر از اونا را میگرفتیم. باز در زمستان هم یک قسم پلاستیک میگرفتن. حالی هم که من اینجا را دیدم امو یادم آمد. خب در بیشتر از جاهای شهر کونه کابل وقتی که زمستان میشه در اروسیا این قسم پلاستیک میگیرن، به خاطر که اروسیا هم یک مقدار سابقه می باشه. به او خاطر هوا داخل خانه نشه، یعنی خنک نخورن، شمال نره داخل خانه. اما تنیسه باشه. خب بیاییم که بریم. این مننگیالای جانم ما گفته بودم که کسی که از تاریخ باید اینجا را بفهمه که چه قضیه داره و چه قضیه نداره. ما همراه یک چند نفر سابقه که در امینجا زندگی کرده، سابقه دار منطقه است و هماهنگی میکنم. بیاییم که بریم. سلام علیکم، خوب هستی؟ ننگیالای جان من رسیده بخیر. سلام علیکم برادر، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ خیراتیست؟ ها برادر؟ خیراتیست؟ تو کجا هستی و آدم؟ ای درگاه جور هستی؟ حالا پیش روز دیدیم. روز خود دیدم در او جمعه بازم میبینیم دیگه. رفتم که سلام بادار مامان اجان احمد بادار.
ماما انور دیگه معلوم میشه که نام خدا من معرفی از خودم براتان میکنم، تو همه بگو شروع کن که باز من معرفی کرده برات کلش معرفی کنم. همی که آمدیم دیگه از ما خو میفهمی که همیشه دست به ما شستیم. میفهمم ما هم گپ. خب ننگیالی جان هم میشناسین دیگه، حاجت معرفی نیست. ننگیالی جان دیگه یکی از اینمی آدمای فعال و نماینده یک منطقه همی شهر کنه کابل، همیشه از منطقه سنگکشا، همیشه همراه ما همکاری کرده. خانه پدرت آباد. خانه شما ما با تشکر که از این محبتتون که در شهر کونه میایین. یک شهر قدیم کونه ما شما را چیز میکنیم در برنامه حال بکشین. ما شما بسیار جوان تشکر. قربان بسیار تشکر. اینمی ماما انور دیگه خود یک قایم معرفی کنه. چی گفتی؟ محمد انور فرزند محمد زمان بارگزی 130 سال پیشتر پدرای ما از قندار آمده به کابل و اینمی خانه بود. خودش رئیس تشکیلات مدافع هوایی بود در وقت عبدالرزاق خان میوند. قبل از اینکه دیگاره بگویی اول از خود بگو. نه خود شروع کردیم از خود شروع کردیم. چند سال پیشی در این منطقه؟ 130 سال میشه که پدر کلان ما نکه ما از قندار ایج آمد. ما 130 سال پیشه بر تو قصه کردن که پدر کلان در این منطقه زندگی منطقه در پدر کلان ما 130 سال پیشتر آمد. ما از معروف قندار هستیم، فعلا در اردو بازار قندار. دیگه برادرای ماست و زندگی میکنن. 10-12 سال خودم هم رفتیم قندار، در اردو بازار خانه داریم در چونی و حالا برال از خانه مثلا در معروف بسیار زمین جای ملک داشتیم، مگم از ما خطا خورده. او در دست است که در وقت زایرخان او در پیش پایلوچا بود. دیگه از پایلوچای قندار گرفتنشان بسیار مشکل است و قنداری های ما معلوم است. دیگه رسیدیم مال فعلا در مسجد ازبکا. مسجد ازبکا. این خانه استاد عبدالله آشپز بود که در داخل ارگ آشپزی میکرد و داماد از این تورن جندال غلام علی خان رئیس زیردار موتردار بود که بسیار یک سای منصبی بود که در تمام اردو یک لیاقت داشت. رئیس زیردار موتردار ما بود. پالوش خانه مولوی صاحب محمد طاهر خان بود که از بخارای شریف آمده بود، بسیار یک عالم صحیح بود. این بغلش که خانه محمد افضل بود، مشهور به ضابط قیمه که کل کابل او را میشناسه. قصه کردن برای اجازه است. به حساب اخلاقش اخلاقی بود، به حساب یک میمان نوازی بسیار بسیار خوبش داشت. روزای عید مومنان که میشد ما مردم ولس نان چاشت ما در خانه کاکا ضابط ما بود که به نام مشهور به ضابط افضل به نام قیمه یاد میشد. اینی خانه از مدیر آژانس باختر بود که سابق آژانس باختر ما خبرگزاری آژانس باختر میکرد. اینمی خانه آلی سیستمش نو جور کردن. سابق یک خانه که بسیار خرد بود، بازی خانه را که من خریدن بر دیگه کس فروخت ایمان. این قصه کدام ساله داری کاکان؟ من سنه 50 پیشتر برات قصه میکنم. خودش دیگه فوت کرد، باز رفتن. نه فوت هم نکرد، از این کوچه رفتن. 2 خانم داشت مگم اولاد نداشت، به مقصد اولاد 2 خانم کرد، اولاد خدا ندادش. بچه و دختر نداشت که سر از او بانه 2 سرش بوده نمیجا گذران میکرد. یک وقت باز از این منطقه رفت دیگه. اینی خانه رئیس صاحب تشکیلات مدافع هوایی بود که برش درازی 10 متر از برش 6 متر بود. مگم یک انسان خائن نبود. اگر نه ما ایجا نمیبودیم، اگر نه رئیس تشکیلات مدافع هوایی بود. اینمی خانه که از اینی چی دیدم؟ چی میگن اینی؟ پنجره میگن روشن انداز. این از این یگان جای حالا هست، قدر زیاد نیست. این از این قسمت باش که شاید کمک این صبر بیا یک زیده کن میخوایم اینی را ببینن. میبینن؟ خب اینی قسمته. اینی خانه بسیار سابقه است. این سابقه است که ما را سیل برد، بعد از سیل بردن باز ما بچهای زور کردیم. و سابقه خانهش هم که میدیدید 2 اتاق داشت، سراغ نداشت. مگم مردمای خائن نداشتیم که مثلا رشوتخور باشه، مثلا دیگه با حکومت صداقتمندانه کار کردن. صداقتمندانه ابرومند میگم. این خانه از حاجی نیک محمد بود، وزیر سر کاکا کمال خان فروخت. این حالی کاکا نیک محمد کی بود دیگه. خب به خاطر دوستایی که کاکا انور یک لحظه به خاطر کسایی که من میگم کارشون برات میگم. دمی پشت حوزه اول ما اینجا یک مندهی بار کال پلاستیک فروشی یا شده. فابریکه اجاری نجاری ما بود. باز یک بچگک از این اره گرفت
این بچه شهید شد رفت از بین. بعد از او بازی از همین کوچه هم رفت نجاری ریلاکتیش. خانه مصطفی شاه محمد خان از لوگر بود. در قوم از قوم چیز بودن، نایب خیل، مردم نایب خیل بودن، نایب لوگر بودن. دیگه اینی خانه آقاجان و نقیب الله دو برادرها بود. کی خانه آقاجان نقیب الله بود، دو خانه تو میکنی که اینی خانه بود این زمین خانه بود. بهترین یک خانه لوکس قدیمی داشته. نام خدا کلا قسم پیش دست. دیگه ای که میگی اینی خانه همین خانه بود. ما وقتی میدستم فهم میگو اینجا خانه زمین است. آل زمین اینا ما میکنم. خب خیر گپ نیست، میفهمم. دیگه این نیست که بودک خانه مصطفی شاه محمد خان بود که تا اونو آخر است. بازی دا شاه محمد خان چیکاره بودی؟ ای در ولایت کابل مصطفی بود. مصطفی کابل بود. خود مصطفیت دیگه. در مصطفیت مدیر مصطفیت هم کلان مصطفیت هم آدم بود. اینی خانه است که اینی در درازی. خانه خود جمع مدیر صاحب چی هم نیک محمد خان بود که بازی در ما از سعید فروغ سر بچهای شمالی با شمالی وارا فروختش سر سعید چندس شده. چندس شده که آخریش برادر ما استاد احمدشاه مرحوم چند وقت پیش فوت کرد. استاد میناتوری رسامی خطاطی بود. همین بچگاه کارا که در چیز درس میتن مکرویان دیگه این استاد از اوجا بود و عمل میناتوریاش 100 قطعه خطاطی ویاش کلش پیش ما از در خانه مانده. خیر ببینی یک لحظه نام خدا کاکا انور دم اول گفت تو این مرا یک دفعه بگو که من شروع کنم. نه با سوال مان نه با پرسان کردن. خب هر چیز تو پرسان کن من گفته برم برای عالی بود از همین یک سر. اگر شاید من سوال نکنم شاید بگویم که 10 دانه اولاد داشت بازو عروسی کردن و بازو دیگه خارجا رفت ستو کنه. خیلی تو باش که اینجا ببینیم که دکانکا چی از اینجا. این دکانکان هم جور شدگی است که بعد از سیل بردن ما را که سیل برد اینجا بسیار تلفات هم انسانی دادیم هم مالی شد. چه وقت سال سیل آمد؟ این سال بود که اولین مجاهدین که آمد اولین دفعه برای 2 ماه که صفت الله مجددی بود یک شام یک سیل بسیار عظیم از کوی خوجه صفا تا شد. این منطقه را پاک او برد. در یک خانه 9 نفر مرد، در یک خانه دیگه 5 نفر مرد که ما هم مرده دخترک شب 5 روز بعد از زیر ریگا کشیده میجا که حتی گلابروی امیر یکش سخت خورده بود. باز ما رفتیم این سیاسر را کشیدیم. دختر جوان بود 14 ساله. باز امی ولوس ما سیاسرهایش خدا پرده کنه که مادرک فیضان بود، بیبی ازی بود. این مادرای ما بود رفتن این سیاسر از اینجا آوردیم. شستشوی در مسجد کردیم، پیسه جمع کردیم. رفتیم قاری صاحب خبر کردیم که بیا دختره که ما یافتیم تکفین کردیم دیگه کردیم الواش کلش در مسجد میشه سرا خدا زیر چادر به نصیبشان نکنه. این منطقه که بود این نبود که مثلا ما خالیم از جرمنی بیایم مگم کلش خوار مادر بود. یعنی این گپای خودت به این معنا است که اگر یک سختی و یک مشکل در یک منطقه میایه باید همگی یک دست باشه که این مردم همه تو بوده. بودن یعنی بیگانگی در بینشون. نه فقط خوار مادر. قربانت بشک. اما تو مزه میته. اینی دکان مگه تو در بیرو باشه که یکم در کاروبار شوه. خو جنی ماینای کونه اینا رو جمع میخرم. این چیزا رو دیگه نمیشه توانش نمیارم میخرن از کوچه یام. سلام برادر. خیرت صحتت خوب است؟ جانک جور است؟ فیض جان ها؟ بله یا فیض محمد هستیم برادر. فیض جان مرا راجز است. عاجز هستیم برادر. نرو داجیزی بسیار شوخ است. یامت حالا از خاطر شما خود عاجز گرفته بسیار شوخ است. فیض جان گل است. خوب است برادر سلام خوب تشکر ان شاء الله. از شما هم خانه میگم. زنده باشی ها میجا خانه است. کدام نام دیگه نداری کلش مربوط به کوچه ازبکا میشه. این همش مربوط به کوچه ازبکا میشه. از مسابقه کوچه ازبکا میفتن همین به نام کوچه ازبکا. بله دکان است. چی داری در این دکان؟ این دکان باش ما سعی کنیم کار باز. ها؟ این سعی کن. نه داخل دکان هم. شوینده است. خب. وسایل شوینده است. این وسلین کالا کفروشی و آم چیزا است. مقصدم پیسه تیل نمک هم شکر است مو اینجا خودم میچلانیم دیگه توکل بر همیشه هم زیاد. زنده باشید تشکر آرام باشید تشکر خوش شدم از تشکر. اینی خانه هم بسیار زیاد سابقه معلوم میشه. زیرش دیوک هم است. این
خانه که بود از قدوس جان، عتیق، ما خود تو طرف باشیم. خب عزیز جان بود، 3 برادر بودن. بازی پدرشان که فوت کرد خانه مان با 3 برادر و 1 مادر. بازی برادر بین خود شیستن خانه را سودا کردن. بازی را معلم صاحب جمعه خان میگنش، دگربال صاحب جمعه خان خرید که از پغمان ماست. 1 برادرش بود، دیگه برادرش انجینر است، فعلا نمیجه است همه خانهشان. دیگه پالیش خانه عثمان خان بود اولش، که باز عثمان خان نیده که وقت فوت کرد بر رئیس حسن لودین رسید. برادرش مدیر صاحب بود، عثمان خان لودین. رئیس حسن رئیس خصوصی خود اعلیحضرت بود. وقتی که خب رئیس خصوصی اعلیحضرت ظاهرشاه محمد ظاهرشاه ظاهرشاه پادشاه وقت افغانستان. در اون وقت بود. بازی خدا بیامرز موتر داشت. باز این موترکش که میامد در سنگ تراشی میگه برو پس، باز میکلی موتر خودش میگرفت، خدا ببخشش. باز پشت خود دستکای شینمتو اتونه میره مشکل نمتو که میری رئیس حسن نمتو میکلی موترکش در پشت بود. باز یگان تا که ازش پرسان میکرد رئیس های موتر میگه فعلا موتر خود مینه پایای موتر. یک انسان بسیار بی‌کبر بود، یک انسان واقعا خدمتگارای وطن بودن، خائن نبودن، رشوتخور نبودن. این خانه که از رئیس حسن مان رئیس خصوصی بود، از خودش نیست، اوی از برادرش بود به ایمان. خب اینجا کدام آثاری هم نمانده؟ آثار نمانده. بسیار یک زیارت داره، حالا زیارتش هست. زیارت هم الان مردم ها به اینجا میامدن، اینجا کمسایه میشید، برای از این کمک هم میکردن. یک زیارت یک شخصیت بزرگ بود اینجا. دیگه حالا هست همون جایش هست و خودش دیگه فعلا نیستن. زیارت به نام چی بود؟ دیگه ایجا داخل خانه بود، همون خودشان میفهمید هر چیزی که بود. هر حساب کتاب که بود داشت بعد خودشان مراتب بود. این خانه جعفر خان بود اولش. خب اما جعفر خان فرقمشر که میگفتن؟ جعفر خان میگفتش نه لوگر ما بود. اینجا زیاد مردم نه امو است یا نه دیگه جعفر خان خو در سر دیوانان نه دیوانان چندول است وا بود. این جعفر خان عزیز یک بچه داشت. بازی خانه را فروخت سر چیز مادر چیز عبدالحمید خان رئیس بانک قندار بود، سر از او فروخت. بازی از او 1-2 بچه مانده بود که یکیش به نام شاولی، یکیش به نام ظلمه، 2 تا دختر داشت. بازی بگی که شد بازی خانه را 50,000 گرو کرد یا رفتن تا امروزه روز نبود که 100 روز پیشتر همین دخترکش از کانفولینی آمده بود. بازی نمیجه من همین فیضان خواست که بیادر همین خانه از یا کجاست. در حال که آمد گفت خانه خدا نشناختم دخترک. باز من برش معرفی کردم که نمی خانه تان بود. این خانه دست به دست شد. این خانه را باز فروختن، خانه گروی که اگر در حساب قواله شرایام نداره. کاکانور اگر بانومت سوال نکنم 5 ساعت گپ میزنی. اینه یعنی به این معنا نیست که یعنی گپت زیاد است. گپایت کلش هر کدامش یک کتاب است. گپ داره، از صمیمیت است، از محبت است، از دوست داشتن است. این قصه به این معناست که مثلا این تو شخصیت ها را ما در اینجا داشتیم. این قصه ما بی مفهوم نباشه. این قصه ما باز قصه ناق نشه. اینه بعضی کسا بگوید که والله یاد گرم آمدن قصه میکنن. نه اما قصه حقیقت اینجا خانه عطارباشی بود. عطارباشی قادرجان بچهش یا در شوربازار. از این که در عطار بهترین عطاری که در کابل داشته. هر چیز داشت. هر رقم دوایی که میخواستی عطارباشی داشت. بازی خانه را وقتی که بیادرها بین خوشیستن خانه خراب شد، شوباش بیادراش گرفت، سودا کرد، زمینش از سال 52 با والی کابل تحویل کرد که خانه از ما نیست، هر چی که دولت جورش میکنه جورش کنه. آل اون رئیس اتاق جور شده که نه دولت خبر داره نه رایه. کاکانور بسیار تشکر. از خودت تشکر طرف سعی کو قلبا ازت تشکر. بیننده را کدام چیزی میگی بگو. از بیننده خواهش میکنه یکی هم از رئیس صاحب آب برق تقاضا میکنیم یا خواهش میکنیم که همیشه که ما در خوجه صفای ولی داریم باید همی کارزای از این رواز کنه. یک تعداد نفوس ما از او برخوردار میشه. بسیار گو پاک سر کارز میامد. یک چشمش در خوجه اشنایی بود، خودش در خوجه صفا بود. او خود رایات نبی سر ما بند شد. ما مردم 6 کارز داشتیم. اتاقکا داشت میرفتیم او میگرفتیم او خوردن حتی جای غسل بسیار مردم کابل بود. این حال پیامک تشینیده. چند سال هستی کاکان؟ اگه 75 سال باشم. 75 سال هستی که رقم گم میزنی؟ اگه 90 شوی چه رقم؟ 90 هستی
کلش هم کلش داشت. تاثیر روغن زرد است. کلش اون تاثیر خانه روغن. استاد افندی بود، اون دروازه آبی. معلم انقلاب، منام انور انقلاب نام داشت. یک مشهور معلم بود. همین تاریخ جغرافیا را به یک رقم ما را درس میداد که یک لقمه نان بجوی دادان یک گوشت کنی. اما یک استاد قایم بود. بیشکش والا. یک چیز برد بگویم. هزار دو. کلش تاثیر روغن زرد است. پاو 20 روپه خوردیم. اینجا دکان حکیم قصاب بود. پاو 5 روپه گوشت سرخی را میداد ما را، پاو 4 روپه گوشت سوغاندار را حتی سفیدی منداخت، ما نموش نمی گرفتیم. الله این اندیوال سفیدی دینی آدم از کمره کرد. کشت خود از سفیدی خورد. این سفیدیش نمینداختیم، میگفتیم برو میریم از دکان فقیر خدا ببخشه ماما سلطان یا خوجه صاحب دکانایشان بود روغن زرد پاو 20 افغانی میخریدیم. چقدر سعادتان تیر بود. کل کیف شما کده و ما خشک خالی رسید. یک بار زمستان که میشد برای ما چوب میامد از طرف لوگر یا 80-70 روپه میخریدیم. 4 خر چوب که گلابریز خریده بودیم بازی زمستان خدا کتمو پرده میکردیم. چوب میخریم این گلابری چوب خب پاک نه خب باز نه سر خرکار گفتم. اینه که کارمار اینه فکر طبیعی. خر میآورد بر سر خراب میآورد باز میخریدیم. حتی زغال حالا میریم یک سر زغال از 400 افغانی میخریم. یک سر زغال ما 2000 روپه بود یا 3000 روپه میخریدیم. یک فامیل بالکل زمستان خدا بسیار خوشی تر میکرد. حالا یک گوجه زغال میخریم کورام طول میکنی 4.5 سیر است در 1200 افغانی. رفتم با مان خدا. دیگه دو تا دیگه شروع کنیم همیشه شب میمونیم. مگر رقم نمیشه یک روز تو یک چیز جور که شروع اورا کو باز بیایم خبر صحیح بشینیم قصه کنیم. کلش در یک برنامه خلاص نکن. ما دیگه کسم نرم. 20 برنامه دیگه من اشاره کنم ندارم که ما برای دیگه نفر میارم که روی کتاب بشینه برای بگویا خصوصا که چیزان کابلی وعده کردیم صندلی را صحیح قصه صندلیز بخیر که دمی هفته بیا کی بیا تو باش با ما تنظیم میکنم. با مان خدا صندلی را برای یک پلان گرفتیم. قربانت شم قربان که قصهش مازش میره قربانت شم. تشکر ننگل جان با مان خدا کمتون نکنه با عزت باشین قربانتان. خب ما هم میخوایم بریم این طرف بیایم کمک باش که اینی قندولکا آمده کسی جا نفت اوگار نشه. وقت گزارش ما است تمام. سلام علیکم همین لالای ما ببینم جامعه قراریست نام خیال داری در تلویزیون هر قایت میبینیم هر قایت قربانت شم نصفش از روز سرش و فهمیدی هر قایت که مندازه برنامه تا میبینیم در هر جایی که رفتی شیشتی خوب گپا زدی خودت فهمیدی جوان هستی ما واره همین جوان طبیعتیت خوشم میاد که یگان دست غریب مسکین میگیری فهمیدی دایم تا بالای دیم تا خلطه فروش یک پلاستیک فروش و اونمو فکر کو بر ما فهمیدی تو دیگه تاج سرم هم سایستی دیگه بیا من میگم قربان کلتان که تو محبت سلامت باشی. من نامت ابنه عبدالواحد جان. واحد جان چی میکنی بیادر؟ من میال میدیدم میگفتم این بایسکل راه میکنه. والا دیگه از همین بایسکل برات بگویم بیادر فهمیدی از همین 14 سال میشه که پیش ما است. از همین 14 سال میشه؟ 14 سال میشه که از همین پیش ما است. 14 سال؟ 14 سال. حالا در این بایسکل این عالی جور است. دیگه میکنیم سرش تق پک توکل به خدا گفتم حلال پیسه خانه را میکشیم. ما هم یک بچه که ریزه داریم. 14 سال شد از این 14 سال شد از همین بایسکل. دیگه نمی یعنی مای ظرفشیست واسیلین کالاست خسته است سنجت است اینمی چیزا سمیدی دیگه توکل به خدا گفتم میریم سودا. اینجا واسیلین هم است. اونجا مای ظرفشیست سفید کننده است اینی مایه است. اینجا بنگدانه است که تو تگشتیا داری که بکشم برات. این حالا بازو چی میگیری کورمیتی؟ اینمی نانقا قاین چبلق اینمی چیزا رو میگیریم بیادم. خب نانقا قاین چبلق دیگه چی؟ دیگه چیز کالا مالا رو دیگه وار هرمونه فروشا میگیره دیگه هرمونه یگان توی خراب یگان چیزای خراب نه ترجی چیزای نه استبلر هست که مثلا باز بگید در بدلش باز یگان چیز خوردنی در بدلش یا واسلین یا سنجت یا خسته اینمی چیزا رو میتونی میشن. تو بسیار اندیوال از این یاستی مثل که من یار دوست دارم. بچا بیادر ما را دوست داره؟ با یک صدا داره؟ به خاطر چی؟
پافر میکنه. ای شوخکا به خاطر که غم شما را میخوره. لفظ بیادر که یکیشان یک چیز میاره 4 تا دیگه کمی باشه از برکت از امو خدا ما را میچنن کمک و آرام میدم. خوش شدم. قربانت شم. در کارکت برکت. برو جان جور باشه خیر ببینی بیادر. قربانت باشی. اون دور میشه باش بس کارت دارم. سعید بخیر باشی. قربان شم. برو بخیر بری. بخور بخیر بری. آهسته آهسته رسیدیم به پایان گزارش ما از کوچه ازبک ها. گپای خیلی زیاد است، هنوزم میشه گزارش ادامه بدیم اما فرصت به گزارش کم است. کوشش میکنیم که یک گزارش به سوشال میدیا باشه و 2 گزارش هم برای تلویزیون برای شما نشر بکنیم. از اون طریق گپای خیلی زیاد را شنیدیم. خدا کنه به عنوان گزارش در این گزارش گپای گفته باشیم یا خلاصه در یک کلمه گزارش بوده باشه برای شما. و در پهلوش یگانه مشکل را که میبینیم از سابقه ها که کوچه های شهر کنه کابل مشکلات شمی رقم مانده که مثلا اودندی میشال دیگه زمستان هم است. زمستان است از این به بعد دیگه برف و باران اینا یک ذره مشکلات برای شاید زیادتر یک ذره هم نه زیادتر خلق بکنه. خب این مشکل حال نیست. این از گذشته ها که به می شکل مانده که خانه و سیستم نقشه و اینا فکر میکنم که به مو شکل مانده. خب به هر صورت امیدوار هستم که این مشکلات عمل شوه. کسی به نام ولی جانم از امریکا سلام فرستاده بود که ننگیالا جانم مرا گفت دیگه. تشکر میکنم کسایی که در داخل هستن در بیرون هستن همیشه گزارش های ما رو میبینن. گزارش ما در همینجا پایان میرسه. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما کلتان طرف کمره.